خوبی؟ خیلی مخلصم. خوبی؟ هوا عالی. خب مهدی بریم زمین تمرینی که اولین دوران بازیت اونجا شروع کردی دیگه، یعنی اولین روزایی که اومدی و فوتبال بازی کردی. چه حسی داره برگشتن به اینجا و جایی که فوتبال شروع کردی؟ آره یه حس خیلی خوبه 100%. اتفاقا تو این تایمی هم که اومدم بوشهر اولین بار اومدم اینجا. جدی؟ قرار بود که با پدرم بیام ولی خب متاسفانه نشد زودتر بیام، الان اومدم و اینجا میدونی که اصلا این فضای نبود. آره این فضای یعنی محصوره نبود. اصلا این کلا این پارک شده و حالا یه زمین چمن مصنوعی و این هیچی نبود، یه زمین خاکی بود اینجا کامل. حالا یه درخت هم اونجا هست که میبینیم، اون درخته یه قدمت خیلی زیادی داره، یعنی اصلا برمیگرده به چه میدونم خیلی سال پیش، دقیق نمیدونم ولی خب خیلی سال پیش. و دور این درخته فوتبال بازی میکردن، یعنی اینکه اگه یه گل اونجا بود یه گل اینجا بود. و درخته چی بود این وسط؟ چون خب این درخته رو هیچ کاریش نمیشه بکنیم، این باید باشه همیشه. قابل برش نیست. اینجا همه بازی میکردیم، حالا اگر دوربینا هم نشون بدن این سمت خاکی بود تا یه خط که اونجا داشت و دور این درخته بازی میکردن. اونجا مثلا کورنر میزدن از اون قسمت. بعد توپ میخواد به درخت چی میشد؟ بازی میکردن دیگه، دورش هم بعد وقتا دور میخوردن. جدی؟ آره این درخته بود. هست و خواهد بود. و این خیلی باحال بود. حتی دریبل درختی میتونستی بزنی. آره مثلا یک دو با درخت. درختم شاید بیشتر از 100 سال باشه، نمیدونم دقیق. بعد زمینه تا کی بود؟ این زمینی که میگی اینجا تا کی بود؟ 10 سال پیش آره با همین درخت بازی میکردن و یه 7-8 سالی که حالا به این نو در اومده، به شکل پارک در اومده و اینجا حالا مسجد شیخ سعدون جزء محله‌های اصلی بوشهره. تو این خاکی خیلی داستان داشته. تعزیه خوانی هم اگه شنیده باشین، روایت عاشورا و تاسوعا هم همینجا انجام میشده و حالا یه سکوهایی هم اونجا داشت چسبیده بود به مسجد که حالا اونجا میشستن لباس عوض میکردن. از چند سالگی اومدی اینجا؟ میومدی اینجا؟ من محله پدریم اینجاست، بعد 6 سالگی می اومدم دیگه. من 5 سالگی 6 سالگی شروع کردم به بازی کردن فوتبال. و اولین بار کی بهت گفت که مهدی تو یه چیزی میشی تو فوتبال، یه استعدادی داری؟ خودم اونو کشف کردم. خودت میدونستی ها؟ میدونستم که شاید مثلا با ما میگفت حالا میری مثلا استقلال، پرسپولیس، اینا با بازیکن فوتبال خیلی چیز اوکیه، یعنی فکر نکن که چقدر فاصله داری با اونا. من اونو شاید تو مغزم نمی گنجید ولی میدونستم مثلا 10-12 سالم بود، میدونستم که تو بوشهر خوبم در این حد و مثلا برای خودم ما هیچ وقت بیان نکردم چیزیو. فوتبال یه چیز ذاتیه به نظرم. من خب خانواده فوتبالی دارم، پدرم بازیکن قدیم پاس بوشهر بوده، ایران جوان، منتخب بوشهر. خب تو خونمون بود اون داستان، ولی از 5-6 سالگی من شروع کردم به بازی کردن. حالا با پدرم سر تمرین میرفتم، چه میدونم محله خاکی که الان اینجا و محله مادریم اونجا بازی میکردم. وقتی خب با همسنای بزرگتر از خودم، یعنی همسنام نه، بزرگتر از خودم بازی میکردم، میتونستم یه حرکاتی جلوی اونا بزنم، به این نتیجه میرسیدم که خب من یه استعداد خیلی زیادی دارم درون خودم. رسیدی به سن 21-22 سالگی و رفتی سربازی، سرباز اصلا نه فوتبالیست، به عنوان فوتبالیست تمام عیار. یه سرباز تمام عیار، یعنی اینایی که نه پست میدادی و نه زمین شنیدم آب میدادی. درسته؟ آره من زمانی که سرباز شدم یه فرمانده داشتیم، اونم آقای زاره، خب مسئول تربیت بدنی بود. من خب ایشون منو میشناخت چون من شاهین بوشهر بازی میکردم. زمان سربازی رفتم اونجا، حالا پست برجکی تا حالا ندادم خدا رو شکر، چون میگن خیلی سخته خیلی، ولی خب آره تو پادگان میموندم، چمن داشتیم، استخر داشتیم، ولی چیزایی که تو هیته ورزشی بود و همه داشتیم و مسئول نگهداریش من و حالا یه سری افراد دیگه که اونجا بودن. خب نه تو اگه می‌خواستی نه نمیتونستی تو این تیم‌های نظامی می‌خواستم نمیشد. مثلا من یه هفته رفتم فجر سپاسی، آقای یاوری بود اون زمان. خب تمرینم کردم، بعد خبری نشد.
یعنی مثلا نپسندیدن فنی نپسندیدن دیگه. حالا خیلی اذیت شدم من، درونگرام بیشتر تا برونگرا. خیلی اذیت شدم که نمیتونستم بازی کنم، ولی خب یعنی میگفتی من استعدادشو دارم نمیذارن این فرصت رو بهت نمیدن. من 16 سالگی لیگ 2 با ایران جوان بودم. آره. جوانان بودم که بزرگسالانم تمرین میکردم، کلا با بزرگسالان بودم، ولی خب خیلی یعنی کسایی که اونجا بودن بازی کنم میگفتن خیلی خوب تمرین میکردم. سرمربی منو بازی نمیداد. یعنی تو همون ایران جوان؟ تو همون ایران جوان لیگ 2 17 سالگی همینجور تا 18 سالگی هم همینجور که دیگه رفتم شاهین هم خیلی من خوب تمرین میکردم و بودن نسل‌های قبل‌تر از من که من یادم میاد بازیشون رو میدیدم. مثلا اگه من نونهالان بودم، مثلا اونا نوجوانان جوانان بودن، اونا چه استعدادایی بودن توی بوشهر. یه تیم حداقل یه دونه تیم بیاد از پایه شروع کنه، یه ساختار رو بذاره، اصلا بازیکن بالای 25 سال نگیره. اصلا ما همچین چیزی رو نداریم. سلام، زنده باشین. قربان شما. آقا هیچ لباس هیچی نداری ها؟ نه نمیخواد تنگ کنی. نه شکر. قربان شما. چه باحال اینجا هستن. جای کوچه بالتر کوچه تنگه. بله عروس قشنگه ها. این کوچه تنگه همونه. محله‌های قدیم بوشهر همینجورن، یعنی اون فرهنگ شهرسازی بوشهر از زمان حالا خیلی سالها پیش به این شکل بوده دیگه، که در نهایت به اون شکل تبدیل شده. از این شکل رسیده به اون شکل. تو توی بوشهر هم شاهین بازی کردی هم ایران جوان، طرفدار کدومشونی؟ طرفداری که نمیشه بگی. خب من هر جوونی فکر کنم یه قدی خاصی داره برای خودش. من از سر اینکه تو ایران جوان بازی نمیدادن شاید مثلا رفتم شاهین. الان تو 4-5 ماه دیگه با این شرایط سخت اینا ستاره تیم ملی ما خواهی بود در جام جهانی. فکر کنم چند کیلومتر اونورتره، 400-500 کیلومتر اونورتره. بریم با هم دلو بزنیم به دریا، یکم اونجا بیشتر صحبت کنیم. یه چیز جالب الان دیدم، داشتم میومدم یه موتوریه بود با پیراهن فرم شاهین زمانی که لیگ برتر بودیم ما، یعنی 89 90 تو اون داستانا. این یه اومد تو ذهنم که مثلا یه هوادار چقدر میتونه وفادار باشه که با اون لباس داره زندگی میکنه. یعنی آخه این تیم‌ها خیلی ریشه دارن، مثلا شاهین، ملوان، نساجی، اینا خیلی تیم‌های ریشه داری هستن دیگه. متاسفانه هرچی تیم ریشه دارتر باشه تو ایران بهاش بهش کمتره. من واقعا تنها چیزی که تو فوتبال برام مهم نیست پوله. یعنی هیچ وقت تو فوتبال پول برام مهم نبوده. یعنی هر تیمی هم بودم به یه نحوی شاید حقوق من کمتر از بقیه باشه، چه زمانی که تو ایران بودم چه زمانی که الان یعنی اروپا باشم یا قطر بودم یا هر چی. جایگاهه برام مهمتر از پول است، چون پول خودش میاد به هر حال. بوشهر چطور بوده؟ خیلی خوبه، خیلی برعکس کنید، من سوال کنم شما جواب بدید. پورتو کوچیک‌تر از بوشهره ولی خب زیاد بیرون نمیرم. شاید باورتون نشه ولی تو کل سال سر جمع شاید من اغراقم نکنم خیلی کم بگم، ولی شاید
15-20 بار رفته باشم رستوران، شاید هم کمتر، ولی حالا گفتم دست بالاشو بگیرم. مایا رو دیدی؟ ندیدی؟ نه. اینا آره ریزا. الان جمعه است امروز، ولی جمعه ها توی بوشهر ها دیگه الان دیگه کم کم بچهای بوشهر از آب میان بیرون دیگه، چون یکم هوا آفتاب میاد و خیلی داغ شد. ساعت 6 5 6 تا 8 میرن توی آب. اونا خیلی ریزن، ولی خب بریم جلوتر بزرگتر هم هست. به کوسه هم شاید برسیم. نمیدونم تا حالا ماهیگیری کردی؟ نه خیلی آرامش داره، جدی؟ خیلی هم خوبه. و تنها که با 2-3 تا از دوستات میری وسط آب، قشنگ ریلکس، هیچ کس هم نیست. حوصله‌ات سر میره آخه. هم فکر میکنی بعضی وقتا نیاز داری به تنهایی، اون تنهایی ماهیگیری، حوصله سربره رو ول کن. شما هیجانی ولی اونم کمک میکنه. کجا میری من هیجانیم؟ از اون داستانی که با هواپیما میخوای بری سقوط کنی مشخصه باید هیجانی باشه. آره الان داریم سوار یه ناو دریابانی بشیم و بعدش بریم سمت یک کشتی. خب بریم دیگه. در خدمت. سیمو سیتو ها؟ سیمو سیتو. یعنی فرقی نداره. برای من برای شما. برای من برای شما. آره. خب مهدی بشینیم اینجا. بعد از این مسافت تقریبا طولانی که اومدیم، آقا چقدر قشنگ خداییش. شما دوست داری؟ اولا که خیلی قشنگه. ما الان وسط خلیج فارس هستیم. این منظره زیبایی که میبینید، ما در فاصله فکر میکنم 30-40 کیلومتری بوشهر هستیم و 340-50 کیلومتری دوحه و الان سوار کشتی هستیم که قرار موقع بازی جام جهانی کلی بین بوشهر و دوحه رفت و آمد کنه. تو هم که قرار اونجا بری و بدرخشی و انشالله اتفاقات خیلی خوبی برات رقم بخوره. ما جفتمون با هم تو مسیر که میادیم یه ذره کله پا شدیم. بخاطر رنگت پریده بود قشنگ، یعنی نه ولی خب جفتمون دریا زده شد. آره من فکر می‌کنم یه ذره دریا زده شد. تو چند ماه اخیر خب در مورد تیم ملی خیلی بحث شده دیگه. حالا من هم با دراگان اسکوچیچ دوست شما خیلی مفصل صحبت کردم، هم با میرشاد ماجدی که سرپرست فدراسیون فوتباله و خب میخوام با یکی از با تجربه ترین بازیکنان تیم و یکی از ستاره‌های تیم هم الان صحبت کنم. من فکر می‌کنم تدارک خوبی برای جام جهانی ما ندیدیم دیگه تا الان حداقل. یعنی ما فیفا دی ها رو یکی پس از دیگری داریم از دست میدیم. همه رقبا دارن 3 تا و 4 تا مثلا توی فیفا دی بازی میکنن، ما همینجور دور هم جمع میشیم و میریم تو گرمای قطر که از اینجا فکر کنم گرمتر بود یا شاید هم نبود. بعد اونجا می دور هم جمع میشید و 31 بازیکن و همه دور هم. و آیا راضی هستی از روند آماده سازی تیم؟ به هیچ عنوان. خب من تا الان هیچ مسابقه‌ای هم انجام ندادم راجع به تیم ملی، شرایطی که وجود داره، چون دوست ندارم دروغ بگم واقعیت به مردم و ما اگه بریم هم جلوی دوربین باید بگیم که همه چی خوبه و امید بدیم، ولی خب این واقعا همچین چیزی وجود نداره، من نمیبینم و اون تدارکاتی که باید باشه برای جام جهانی اصلا وجود نداره. ما از یه فدراسیون هلند خرابه تحویل گرفته شد، داد به آقای عزیز خادم. الان یه فدراسیونی داریم باز بدتر که هیچ کس معلوم نیست تصمیم گیرندش کیه، اعضای هیئت رئیسن، نمیدونم رئیس سرپرست فدراسیونه و معلوم نیست کی داره تصمیم میگیره و ما حتی بازیکن‌ها بعضی وقتا نمیدونیم باید با کی مستقیم صحبت کنیم. خب ما با تیمایی مثل آمریکا و انگلیس بازی داریم توی جام جهانی و یه برنامه خیلی ساده است. وقتی شما برنامه ریزی میکنید توی فیفا دی، توی کانادا
خب شما باید به اینم فکر کنی که ما آمریکا توی گروهمونه، شاید یه سری چیزا باشه که برنامه‌تون شاید کنسل بشه. خب کانادا شما یه جورایی با آمریکا خب نزدیک به هم، رابطه خوبی میتونن داشته باشن و اونو به عنوان پلن اول به شما نمیتونست باشه برای تیم ملی. حالا به هر حال میگم سیاست و ورزش با هم دخیلن، یعنی شما نمیتونی از هم جداش کنی و میگم این برنامه ریزی از اول غلط بود و بعدش غلط‌تر شد به نظر من و هیچ دستاوردی برامون نداشت و فیفا دی یا همینجوری ما داریم از دست میدیم و حتی فیفا دی بعدی هم معلوم نیست چه اتفاقی میخواد بیفته و فقط یاد گرفتیم که الان میگیم اسم تیما رو نگیم که خراب نشه این وسط، معامله کنسل نشه، یا این که تیمی وجود نداره که بخواد کنسل بشه، یا اینکه فقط داریم بازی مثلا رسانه‌ای میکنن با مردم دیگه. به هر حال ما هیچ تدارک خاصی برای جام جهانی تا الان نداشتیم، امیدوارم که از این به بعد خیلی بهتر شه. دغدغه مسئولان ما به نظر من صندلی ریاست فدراسیون فعلا، یعنی هیچ دغدغه به جز اون ندارن. هر کسی که هست یا نیست یا میخواد کاندید شه یا بیاد، فقط دغدغه اینه که کی میشینه رو اون صندلی. من با قطع به شما میگم هیچ کس به فکر فوتبال ایران نیست. آره قبلا صحبت هم کرده بوده که آقا مثلا ما لباس نداریم و لباسامون رو باید بشوریم و من حتی شنیدم توی این اردوی قطر که پدرشون رو در آوردیم اینقدر رفتیم قطر، یعنی ولمون میکنن میریم قطر چون مجانی اونجا یه سری چیزا میگن آقا بریم اونجا دوره هم حالا گرم اینو ولش کن مهم نیست. مثلا بازیکنان هم میگفتن قهوه یا چای بخوام بخورن خودشون باید پول میدادن. آره تا چند روز اول ببین یه سری چیزا وجود داره وقتی شما که برنامه ریزی نداشته باشین خب نمیدونیم باید چی کار کنیم. مثلا به خاطر کافی خوردم، ما یک کافی یا چای بخوایم بخوریم میگفت باید پول بدی بعد از نهار. گفتیم خب ما پول میدیم میشه بیارین لطفا، نمی آوردن. بعد چرا؟ نمیدونم، یعنی اصلا در شأن فوتبال باشگاهی هم نیست همچین اردویی که ما رفتیم، به نظرم در شأن فوتبال باشگاه ایران هم نبود. مثلا الان شما بازیکن تیم ملی و خدای دیگه خیلی زشته بیاری پشت گل مثلا حالا فقط ضربه به چارچوب بزنه، نمیدونم حالا روپایی که نه، ولی خب ضربه به چارچوب بزنه یه سری حرکات انجام بده. شاید تو عمل انجام شده قرار گرفتیم، ولی خب وقتی اولش میدونستین شما وقتی بازیکن استقلال خط میزنه یه تبعاتی داره. آره. اون تبعات رو باید به جون بخرین یا پاش وایسین، یا اگه وای نمیسین این اتفاقات هم داره که در شأن فوتبال ملی نیست و نبوده و اصلا من حداقل تو این 6 7 سال ندیدم. و میدونی یه سری چیزا از گذشته با ما اومده، یه نظم خاصی از گذشته با ما اومده که ما به اون نظم عادت کردیم و وقتی یه سری بی‌نظمی‌های خیلی طبیعی و عادی و ریز می‌بینیم به چشمون خیلی گنده میاد. زمان بحرین تا الان، اردوی بحرین تا الان ببین چند تا بازیکن اومده تیم ملی، فکر کنم 40-50 نفر به راحتی اومدن. و اصلا تیم ملی یه جوری باید باشه که شما آرزوی پوشیدن پیرن رو داشته باشین، یعنی 6 سال زحمت بکشین، 2 سال زحمت بکشین، یه زحمت یه تلاش باشه بیاین تیم ملی. ولی فکر کنم 40-50 بازیکن تیم ملی الان به راحتی از اردوی بحرین تا الان اومدن و این جایگاه پیرن تیم ملی به نظر من اومده پایین و همه میبینن به راحتی دارن میان تیم ملی. مثلا من شنیدم تو اردو قطر بازیکن تا ساعت 3 و 4 صبح مافیا بازی می‌کردن. این شما به عنوان بزرگتر تیم اینو تایید میکنه که مثلا اصلا اون نظمه، این که بازیکن یه ساعت مشخص باید بخوابه، ساعت مشخص هم باید صبحونه، مثلا صبحونه آزاد بوده، یعنی هر کی دلش خواست صبحونه بخوره، مثلا بازیکن تا 4 صبح مافیا بازی می‌کرد یا هر بازی دیگه‌ای. بعد مثلا زور لنگ زور میگرفته میخوابیده، اینجوری بود. میگم همش از این برنامه ریزی است دیگه. آره خب البته یه چیزی هم که هست، شما تو اون گرما باید برعکس زندگی کنی، اصلا نمیتونی روال عادی زندگی کنی. مثلا شما ساعت 8 صبح بلند شی مثل بوشهر دیگه، الان 8 صبح پاشی هیچ کاری نمیتونی بکنی تو اون گرما. ولی خب حالا اون داستان فرق میکرد، این که بازی کردن بچه‌ها تا 4 صبح که نه، ولی خب 3 حالا
نه حالا تا یه تایمی شاید بازی تو میکردن. خودت هم بازی میکردی احتمالاً باشه. منم یکی دو بار بازی کردم آره. ولی نه تا ساعت 3 4 و این داستانا نبود. ولی خب میگم متاسفانه همش از برنامه‌ریزیه که ما هیچ وقت اون نظمه وجود نداشته. ما به همراه اسکوچیچ یه سری نتایج بسیار خوب گرفتیم تو اون مرحله دوم مقدماتی که با بحرین و نمیدونم عراق و اینا در آستانه حذف قرار داشتیم. این نتایج خیلی خوب. بعد گذشت و رسیدیم به بازی با کره، رفت و برگشت که خب درخشان نبودیم دیگه، یعنی خوب نبودیم دیگه، رفتیم تو کره باختیم. بعد جلو الجزایر هم که مثلا بازی رو باختیم، این نگرانی‌ها بیشتر شد. تو به لحاظ فنی آیا نگرانی احساس می‌کنی به عنوان یکی از بازیکنان با تجربه تیم که به قول تو 6 7 سال عقبه دیگه هم داشتی؟ چطور می‌بینی وضعیت به لحاظ فنی؟ به لحاظ فنی که قطعا ما اون پتانسیل رو داریم. استعدادی که بچه‌های ما دارن خداییش در حال حاضر جز بهترین استعدادهای سالهای اخیر ایران میتونه باشه از نظر من. و اون استعداده هست. میگم ما از بیس خرابیم، یعنی ما الان زیر صفریم در حال حاضر. از همه جای ارکان فوتبالمون بگیر تا به بالاترینش. و استعداد تنها کافی نیست که شما بخوای موفقیت رو به دست بیاری. ما الان نشستیم 4 ماه دیگه جام جهانیه، هنوز نمیدونیم داریم چیکار میکنیم. با این تدارکاتی که داشتیم ما یعنی خب قاعدتا نباید موفق بشیم، یعنی نرمش اینه که ما موفق نشیم توی جام جهانی. حالا ببینیم خدا برامون چی بخواد. فقط به لحاظ فنی یه صحبتی که هست، بازیکنایی که بزرگتر تیم هستن، سابقه کار کردن با کادرهای قبلی رو داشتن، اینا نمیدونم همونجوری که ویلموتس رو نپذیرفتن، اینی که میتونی قبول کنی که نه، حتی در قبال اسکوچیچ علیرغم نتایج خوبی که گرفته، اونم همین نگاه هست بهش. میگن ما در واقع نمیتونیم با این سیستم، نمیدونم حالا نظم سر جای خودش، این بی برنامگی فدراسیون سر جای خودش، ولی این از لحاظ دیسیپلین، از لحاظ کاراکتر، از لحاظ فنی این قیاسه رو چطور میبینی؟ ببین اینکه ویلموتس و بچه ها نپذیرفتن که خب اونو بعد سردار فکر کنم جواب بده، چون خودش مصاحبه کرد، بچه ها نشستن تصمیم گرفتن که ویلموتس نباشه و اون صحبت از اونجا اومده و جوابشو خودش باید بده. من شاید نظرم چیز دیگه بوده، شاید نظرات خیلی متفاوته اونجا. اینکه فوتبالیست‌ها تصمیم بگیرن که مربی کی دوست داشته باشن و نداشته باشن و کی بیاد و کی نیاد، دست فوتبالیست نیست، چون ما کارمون چیز دیگه است و مسئولین فدراسیون باید تصمیم بگیرن که چه اتفاقاتی میفته. ولی خب میگم داستانی که در مورد مسائل فنی وجود داره در حال حاضر توی تیم ما، اون چیزی نیست که ما بتونیم توی جام جهانی موفق بشیم. و این چیزی که من میبینم، میگم من هیچ وقت مصاحبه نکردم تا الان، حتی گروهمون هم که مشخص شد من هیچی نگفتم و حتی یه سریا که مصاحبه کردن گفتم چیزی نگین، الان احساسی صحبت نکنیم. درسته باید امید بدی به مردم که ما میتونیم، ولی امید واهی هم خوب نیست. یعنی چیزی که نمیتونی انجام بدی و نگو. یه صحبتای شما و چند تا از بازیکن با تجربه با وزیر ورزش داشتی توی قطر. حالا قطعا راجع به امکانات و اینکه زیر صفر هستیم و هیچ چیز سر جاش نیست و اینا که صحبت کردی، در مورد مسائل فنی هم یا بحثی شد یا نه؟ خب دیگه ما وقتی وزیر ورزش رو یه جا گیرش میندازیم به قول معروف، معمولا از مشکلات بیشتر صحبت میشه و زیاد مسائل فنی، چون اصلا به وزیر ورزش مربوطی نمیشه، به رئیس فدراسیون مربوط میشه که تصمیم گیری کنن چه کسی باشه چه کسی نباشه تو همه ردای تیم ملی. و ما بیشترین صحبتمون درباره مسائل مشکلاتی بود که داشتیم، از لحاظ لباس، از لحاظ پاداش‌ها، از لحاظ چه می‌دونم اتفاقاتی که در آینده باید بیفته. و حالا یه قول خیلی خوب به ما دادن که انجام میشه همه صحبت‌هایی که اونجا انجام شد و یکی از مسائلشون هم شاید اون باشه.
و فراتر از اون آیا با نهاد ریاست جمهوری و اینا صحبتی شده از طرف شما و یکی دو تا بازیکن دیگه؟ من در جریان این نیستم که نهاد ریاست جمهوری و کی صحبت کرده یا چیه و این خبره از کجا اومده. صحبت کردی یا نه خودت؟ من با هیچ کدوم از این اعضای اصلا این خبره رو من با علی هم صحبت کردم. چون اسم علی جانبخش آره من علی جانبخش اومده بود. گفتن که با آقای مخبر و نه قبل از که بریم اردوی قطر پسر آقای مخبر اومدن توی اردو یه صحبتی کردن و گفتن که با آقای مخبر یه جلسه بزنیم در راجع به اینکه آقای مخبر اومده بود بعد بازی عراق فکر کنم توی رختکن یه قول مجوز ماشین فکر کنم داده بود به بازیکن‌ها، مثل اون سالی که آقای امینی نژاد این کار کرده بود، تیم ملی رفته بود جام جهانی. و راجع به این موضوع بود که بعداً گفتن حالا اگر که هماهنگ کنید تشریف بیاریم اونجا، ولی ما یه بنده خدایی که قبلا تیم ملی بود دوستمون بود، از اونجا که رفتم بیرون مدیر کل تشریفات ریاست جمهوری شدن و ما رفتیم برای دیدار با ایشون و فقط تبریک بگیم و چون دوستمون بود توی تیم ملی. یعنی شما از اینجا بلند شدید رفتید فقط آقای خراتی ببینید؟ نه خراتی مدیر کل آقای نقیپور. آره نه یعنی شما یه رفتید اونجا آقای نقیپور رو ببینید؟ این همه را که تهران نه خانم تهران، یعنی مثلا آقا مثلا آره خداییش آره میتونین باور کنی یا نکنی. آره میتونم باور نکنم که اشکال نداره. ما رفتیم اونجا با آقای نقیپور یه صحبت کردیم. فقط نقیپور رو دیدید؟ بله. هیچ کی دیگه. یه چالش حالا نه سوء تفاهم بود، چالش بود چی بود که بین تو و دراگان اسکوچیچ به وجود اومد سر اون که یه مسابقه کرده بود، حالا خودش که میگفت مسابقه من درست ترجمه نشد و این داستانا. بعد تو توییت کردی که گفته بود آقا ما خیلی هم تاکتیک پذیر هستیم و خیلی هم خوبیم و اینا. بعد تو از یه اردو تیم ملی کنار گذاشته شدی، بعد همه بهت زنگ زدن آینا خود اسکوچیچ، کریم باقری، جواب هیچ کی هم ندادی، دو بازی هم نبودی. چی بود واقعا سوء تفاهم بود؟ تیکه تیکه بریم جلو. سوء تفاهم که خب ایشون یه مسابقه کرد، من اول مطمئن شدم از اون مسابقهش که یه شخصی توی یه مربی کروات هم باهاش صحبت کردم، گفت همچین صحبتی کرده و من گفتم مطمئنی؟ گفت آره. من دیگه فارسیشو کاری نداشتم که حالا بد ترجمه کردن دور. من طبق صحبتی که به زبان خودشون و چیزی که مربی برانکو حالا یه مربی کروات به من گفت، من مطمئن که شدم گفتم خب فوتبال ایران تاکتیک پذیر هست. من یه سال از شما دارم، فوتبال ایران تاکتیک پذیر هست یا نیست؟ تو این سالهایی که شما هستین دیدین کسایی که بتونه؟ صحبتی که اسکوچیچ میگه آقا من گفتم که هر کسی تو هر زمینه میتونه بهتر بشه. من گفتم مثلا تو حوزه تاکتیک پذیری بازیکنان ایران میتونن بهتر باشن، حالا هر چقدر خوب هستن اوکی، من بحثی با اون ندارم، میتونن از اون بهتر بشن. خب این همه جای دنیا تو همه کارا همین. آدم اصلا انسان بشریت همینه که همیشه روز به روز پیشرفت میکنه و میتونه بهتر بشه. اگر کیروش بود سرمایه تیم ملی راستشو بگو، جرأتشو داشتی همچین توییتی بزنی؟ آقای کیروش هم همچین چیزی رو نمیگفت. نه فرض رو بگیریم همچین این مسابقه نمیگفت. همه اینها از این بی برنامگی و بی نظمیه میاد دیگه. به هر حال اون نظم است که حرف اولو میزنه. ببین همون بازیکن خودش چند دسته است، چون این بی نظمی است. ولی در زمانه قدیم همچین داستانی نبود. تیممون یه دل بود و کسی نیست که اون همبستگی رو به وجود بیاره. بعد جواب تلفن کریمو نداده بودی؟ نه واقعا نداشتم شماره‌شو. من واقعا شماره آقا کریمو نداشتم و موقعی هم که زنگ زده بوده خب طبیعتاً جواب نمیدم. غریبه رو وقتی شماره‌اش سیو نشه جواب نمیدم کلا. زمانی که منو دعوت نکردم من همون فردا پس فرداش به کریم انصاری فر زنگ زدم، گفتم برو اتاق آقا کریم. گفتم من شماره شما رو ندارم. عذرخواهی هم کردم. گفت که قطع کردی. گفتم خب اگرم قطع کردم من شماره که سیو نباشه رو قطع کردم، شاید کار داشتم تو اون لحظه و جواب نمیدم. و اگر الان شما شماره‌تون عوض کنید با یه شماره دیگه هم زنگ بزنی من بازم جواب نمیدم چون شماره شما رو سیو ندارم. و گفت که به هر حال اتفاقی که افتاد من گفتیم که عذرخواهی میکنم از شما، من قصدی نداشتم که جواب ندم. کاملا درک میکنم که تو چقدر دلت میسوزه برای تیم ملی، میدونی که چه
مقطع حساسی رو داریم الان، چقدر اتفاقات خوبی واسه تیم ملی ما باید رخ بده. ولی خودت هم سالهای سال در تیم‌های ملی مختلف، در تیم‌های باشگاهی بودی، میدونی که اگر رختکن متحد نباشه، اگه بازیکن‌ها کنار هم نباشن، هم بسته نباشن، یعنی شما به لحاظ فنی ستاره‌های یه نسل هم بذاری کنار هم، بهترین این تیم به جایی نمیرسه. من فکر می‌کنم حالا هر تصمیمی که گرفته بشه، هر اتفاقی که رخ بده، چون یه ما مونده به جام جهانی، 2 ماه مونده به جام جهانی، واقعا باید بچه‌ها همه یک دل بشن، متحد بشن. مهم این اتفاقی است که هر 4 سال یه بار رخ میده. این فرصتی است که مردم تو این همه مشکلات و سختی‌هایی که دارن و گرفتار شده، تنها امیدشون همین تیم شماست دیگه، همین تیم ملی که در جام جهانی داره حاضر میشه. 100%. ببین من یه چیزی میگم و گفتمم، میگم فردای بازی آمریکا ما کدوم سمتیم؟ سمتی هستیم که 40-50 میلیون ناراحتن تا یه هفته، شاید یا یه ماه، یک شاید سال هم حتی. بیشتر، حتی بدتر بشه اتفاقاتش. یا اون سمتی هستیم که 80 میلیون شادن. یعنی ما کدوم سمتیم؟ کدوم سمت میتونیم باشیم؟ با این شرایط ما این سمتیم، سمت ناراحتیم که من اصلا دوست ندارم اون اتفاق بیفته و همه توانمو میذارم که این اتفاق نیفته، چه لحاظ فنی، چه از توی فوتبال، چه بازی کنم چه نکنم، چه باشم چه نباشم، تمام تلاشم میکنم که سمت شادی مردم باشم، چیزی که ما نداریم و فوتبال میتونه یه هفته شادی بده به مردم. انگلیس رو نمیشه راجعش صحبت کرد. یه سری کشوران که اصلا جز کشورهای اول فوتبال دنیا و اصلا راجعش هیچ صحبتی نمیشه بکنیم. شاید با برنامه‌ریزی‌های دقیق‌تر بشه یه اتفاقات خوب رقم زد، چون فوتبال بازی اتفاقاته. ولی آمریکای بهترین آمریکای نسلش رو الان ما روبروشون بازی داریم. کدوم سمت می‌خوایم باشیم؟ یعنی این به همه برمیگرده. به هر حال کشور ما یه کشوریه که یه موضع‌گیری داریم نسبت به آمریکا. تا اینجای کار ما چهارمیم. تا اینجای کار قشنگ چهارمیم. تو گروه چهارم میشیم ها؟ تو گروه چهارم میشیم. یعنی ولز هم میبازه. اصلا تا اینجای کار اصلا شاید بدتر. اصلا قرار چه اتفاقی رخ بده تو این اتفاقاتی مهم نیست، اتفاقاتی رخ بده یا نده. مهم اینه که ما چی میخوایم. ما میخوایم چندم باشیم. ما میخوایم دوم باشیم یا ما میخوایم چهارم باشیم. ببینید قطعاً مسئولین در بالاترین سطح از خداشونه که ما تو این گروهی که به خصوص قرار گرفتیم، شاید گروه دیگه بودیم اینقدر براشون مهم نمی بود دیگه. ما الان گروهی هستیم که آمریکا و انگلیس باش هم گروه هستیم، یه سری ملاحظات هست، یه سری مسائل هست. قطعاً اون از خداشونه که بهترین اتفاق رو، شاید یکم دیر شده باشه. یعنی من میگم اگه مثلا 2 سال پیش این گروه بندی انجام میشد، ما الان خیلی وضعمون بهتره. من شک ندارم بهترین امکانات، بهترین اتفاقات رقم میخوره. الان یکم و خورده به یه فدراسیون بی‌در و پیکر دیگه، یعنی اصلا یه ویرانه‌ای که آخه این همش برمیگرده به اون صندلیه دیگه. شما وقتی فکرتون راجع به این صندلیه باشه که آیا من میشینم روی صندلی یا نمیشینم، اصلا دیگه توانی ندارین که به فکر این باشین که بچهای تیم ملی چه دغدغه‌ای دارن. تو این داستان حالا زمان آقای عزیز خادم که با تیم ملی کار می‌کردی، یه سری حرف و حدیث راجع به خوبان عالم و نه این داستانا. تو شما 9 بود دیگه، 9 جزء شماره‌های 9 7 11 7 9 یاد خدای چی بود؟ چی مثلا چیکار می‌کردی؟ 9 7 11 بهترینا بود. چیزی به عینه دیدی مثلا همچین اتفاق؟ من شنیدم مثلا پاداش می‌خواستن تعیین کنن، نه مثلا چرا 1500 تا بازی چرا داخلی، $3500 بازی خارجی، حتما باید مضربشون یا یعنی مثلا جمعشون، من 5 جمع شد 7 11 بره 7 9 یا به هر حال باید به اونا نزدیک میشه. اینو بس میرسید به اونا، باید میرسید ها. آره اصلا 7 9 11 نشه که اصلا فایده نداره. یا جمعشون بشه 7 9 11 چه میدونم، مثلا دقیقه مثلا 69 گل میزنه 9 توشه مثال. مثلا خودت این اعتقاد پیدا کردی؟ من که نه، چیزی که وجود داشت. گل زدن یه اتفاق، شما بازیکن‌ها باید رقمش بزنن، نه مثلا نه چیزی دیدی که مثلا اونا اعتقاد داشتن. خب یه سری اعتقاد داشتن. خب نه چی میشده تو این چیزی که به عین دیده باشی؟ 7 و 9 11 خب میگم جز عدداییه که دوستش داشتن.
و به هر طریقی به این 7 و 9 و 11 میرسید. بعد مثلا پاداشا باید میشه یه جمعش به 7 مثلا راجع به پاداشا مثلا ما داشتیم میگفتیم 6 و 4 مثلا میشد 10. ما متوجه نبودیم که قبلا اینجوری بوده اونجوری بوده. بعد یهو دیدیم مثلا شد 3 و نیم و 5 و نیم که بشه 9. شد 9. خب شاید می‌خواستم پولی کمتر بشه. یعنی مثلا به جای $10,000 نه مثلا اگه میشد چه میدونم 6 و 5 هم اوکی میشد. آره 6 و 5 هم اوکی بودم. میشد آره دیگه قطعا میشد با این شرایط. سرپرست تیمم که از سوی همون دوستان منصوب شده بود. حالا نمیدونم روایت نمیدونم صحت سقمشو این برگه تعویض اولین بازی که سرپرست تیم ملی بوده برگه تعویض رو بهش میدن. این داره آوت داره دیگه فلان بیاد تو فلان بیاد. بعد گفته آقا این چیه این آوت چیه؟ بعد مثلا کدوم اینو شنیدم منم. تو من تو اون تایم داشتم بازی می‌کردم تو زمین بودم. ولی کسایی که رو نیمکت بودن اینو گفتن حالا دیگه هیچ چیز سر جاش نیست آخه. میدونی این که هیچ چیز سر جاش نیست لطمه میزنه بهمون. اینا خب شاید خنده‌دار باشه برای همه ولی خب این جزئیاته که کلیات رو میسازه. دوره ویلموتس حتی من حالا برگردیم به اون بنده خدا ویلموتس که گفت یارو سردار صحبت ولی من شنیده بودم بقیه بازیکنام خیلی دل خوشی نداشتم یعنی بزرگای تیم. بعد میگم مثلا ما به بحرین یا به عراق که باخته بودیم توی برگشت مثلا فیلم کمدی میذاشت تو هواپیما فیلم کمدی میذاشت خوش بوده واسه مثلا بیشتر دنبال این بوده که مثلا قرارداد تموم بشه و غرامتش رو بگیر و به پولش برسه. به همچین چیزی شبیه بود. خب مثلا مگه میشه بازیکن تیم ملی اومدن توی اردو قبل از بازی عراق و بحرین بود که جفتشو باختیم اومدن توی اردو و سرمربی شما هنوز نیومده. نیومده بود اصلا با اصلا هیچ جوره نمیشه اینو درک کرد. خب کی آنالیز کرده تیم عراق و بحرین رو؟ کی برنامه ریزی کرده که بتونه این بازی رو ببره؟ علنا الان این یه مثال خیلی خوب شد برای ما در آینده. یکی از فکر کنم ضربه‌هایی که فوتبال ما خورد تو این چند سال اخیر اون دو قطبی بود که بین برانکو و کیروش به وجود اومد. نه حالا چرا همچین چیزی به وجود اومد من نفهمیدم چرا همچین تقابل عجیب و غریبی رقم خورد. یعنی عملکرد هر کدومشون جای نقد هم داره دیگه. چه می‌دونم برانکو 2006 تیمش به حال جای انتقاد داره یا چه می‌دونم کیروش جام ملت‌های آسیا شاید جای نقد داشته باشه. این دو قطبی اون تقابل و این علیه اون مسابقه کنه اون بیاد تو برنامه 2018 یه دفعه ناخواسته اصلا هیچ کس نمیدونست همچین یه دفعه همچین اتفاقی رقم خورده همچین صحبتی انجام شد. این دو جریان در مقابل هم قرار گرفتن فکر نمی‌کنی یکم ضربه زد تو این چند سال اخیر؟ به نظرم اگر اون اتفاقات نمیافتاد فوتبال ایران یه پیشرفت خیلی زیادی با فاصله از بقیه کشورهای آسیا رخ میداد. این اتفاق براش رخ میداد و اون اتفاق فکر کنم فقط به فوتبال ایران ضربه زد. یعنی اون دعوا اون جنگ بین آقای برانکو کیروش فقط به فوتبال ایران لطمه زد و ما ضررشو کردیم هم برای باشگاه پرسپولیس هم برای تیم ملی. شاید اگر برانکو و آقای کیروش میتونستن با هم حالا یه تعامل نسبی هم داشته باشن حتی ظاهری هم داشته باشن شاید پرسپولیس میتونست خیلی بهتر از اینا توی آسیا باز نتیجه بگیره. تیم ملیمون شاید میتونست با برنامه‌ریزی خیلی منظم و دقیق‌تر مثلا خودشو مطرح میکرد. شاید رتبه جهانیمون بهتر میشد. خب خیس عرق شدی. من خوبیش دیگه اینه که منم الان لباسم رنگش اینجوری معروض عرق کردم ولی فکر کنم عرق کردم. قاعدتا هر انسان آره هر انسان نرمالی باید توی هوا باید عرق کنه. ما بریم یه نفسی بگیریم. مرسی.
ما اینجا الان غروب 50 کیلومتری بوشهر روی خلیج فارس قشنگ و الان ما یک کم مونده یه زیر صدای تایتانیک بذارم برامون، یکیمون باید جک بشه یکیمون روز بشه. حالا انتخاب میدم. مهدی تو اواخر همین ماه میشی 30 ساله. من فکر میکنم یکی از حسرت‌های من خیلی از مردم ایران که ما مهدی طارمی به این با استعدادی و با این نبوغی که درش دیدیم ما خیلی دیر شناختیم. در 22 سالگی تازه مطرح شدی و الان 30 ساله، یعنی تو 7-8 سال این همه مدارج پیشرفت سریع طی کردی. خودت فکر نمی‌کنی که چرا شاید اتفاقاتی تو زندگیت رخ میداد میشد این مسیر خیلی سریع‌تر طی بشه؟ آره این اتفاق میتونست خیلی زودتر رخ بده، ولی خب یه سری اتفاقات که سر تایمش میفته، شاید اون موقع تایمش نبوده، ولی خب من یه حسن خوبی که داره فکر کنم این اتفاقات اینه که یهو برام اتفاق میفته و مثلا پروسه‌ای که شاید 3-4 سال بعد تو لیگ برتر بازی کنم برسی به پرسپولیس یا استقلال مثلا تو یه سال افتاد از لیگ 1، یا اینکه پروسه‌ای که زودتر بری توی مثلا یه لیگی که بشه دیده شه توی اروپا تو عرض یه سال برام اتفاق افتاد و اون یه سال 2 ساله مثلا شاید جبران کنه بقیه داستانا. ولی آره از اون طرف داستانم هست که اگر اتفاقات خب حالا هم غیر فوتبالی هم فوتبالیش دوچار نمی شدم شاید خیلی زودتر مطرح‌تر می شدم. و چون توانایی و پتانسیلی که می‌بینه مثلا چه می‌دونم الان دیاز خب کنار تو بازی می‌کرد، تو شاید مواقع سر بودی بهش، اون رفت چون سنش پایین‌تر بود رفت لیورپول. یا نونیز که قطعا من فکر می‌کنم به لحاظ فنی است و حداقل تو این سنی که الان هست پایین‌تره، خب الان رفت 1-2 سال تو بنفیکا درخشید با توجه به سنش رفت و اونم رفت لیورپول. البته بستگی داره به این ساختاری که ما داریم تو فوتبال ایران. آخه شما ببینید بازیکنان کره جنوبی، ژاپن به چه راحتی میرن خارج از کشورشون بازی میکنن و اصلا اون پروسه رفتنشون خیلی راحته، ولی خب تو ایران همچین اتفاقی نیست و اون ساختاره رو ما نداریم که یه سری بازیکن جوون رو بتونیم خیلی زود مهیاشون کنیم که به خارج از ایران برن و حالا شاید اتفاقات خوبی براشون بیفته. و میگم اون پروسه هم دخیل توی این داستان دیر رفتن و امیدوارم که یه روزی درست شه دیگه. این صحبت از حسرت و این داستان هاست. من فکر میکنم یه حسرتی که همه مردم ایران خوردن اون بازی ایران پرتغال بود، ولی این که همه میگن موقعیت خوب و آسونی، واقعا سخت بود اون توپ. یعنی اون توپ ایکس 6 فکر کنم 2.3 بود، اصلا اینجوری نبود که مثلا موقعیت مسلم گلزنی باشه. ببین اون توپ شاید میتونست موقعیت 100% باشه، ولی در صورتی که اون پیچه نداشت، چون توپه یه پیچ خاصی داشت موقعی که به پای دفاع پرتغال خورد، یه پیچ خیلی زیادی داشت و شما میدونین موقعی که پیچ زیاد داره خیلی ضربه زدن سخته و من یه ثانیه هم حتی 1-2 ثانیه هم مکس کردم که این پیچ خیلی کمتر شه که بعد بزنم، واسه همین ضربه من شاید به اون مدل رفت و بغل دروازه و اگر شاید توپه بدون پیچ بود خیلی راحت‌تر می‌شد. طارمی الان اون توپو گل می‌کرد یا نه؟ باز میگم 50-50، چون اون پیچه باعث میشه که یه سری چیزا یه سری کیفیت تو رو از تو میگیره، ولی خب یه جا جبران میشه. تو یه زمانی یه مقطع از زندگیت تصمیمات عجیب و غریب و شاید نمیدونم بشه گفت اشتباهی رو هم گرفتی دیگه، یعنی چه میدونم داستان ریزاسپور، نوع برگشتنت به پرسپولیس، القرافه، حتی تصمیماتی که تو زندگی شخصیت توی مقطعی گرفتی، الان اگه برگردیم به عقب اینا رو دیگه تکرار نمی‌کنی دیگه نه؟ من بیشتر فوتبالی اذیت شدم تا اینکه شخصی، چون زندگی شخصی که هر کسی به نظرم هر کاری میکنه تو اون تایم فکر میکنه بهترین کارو کرده دیگه و زیاد راجبش فکر نمیکنی که تو اون لحظه چه اتفاقاتی داره میفته. شاید در آینده بشینی فکر کنی برگردی بگی آره ای کاش این کارا رو نمیکردم، ولی خب تو اون تایم بهترین تصمیم بوده شاید. ولی خب فوتبالی رو بخوام برگردم بهش، آره شاید یه سری اشتباهات بچگانه‌ای که
نباید انجام میدادم انجام دادم و اونم به شخصیت ذاتیم شاید برمیگرده که نه نگفتن و بلد نبودم و اون نه نگفتن شاید باعث شد که من دچار این اتفاقات بشم. این آوازهای بوشهری چیزی بلد هستی؟ نه یه اصلا آواز خوندن و کلا یه بار تو جشن قهرمانی پرسپولیس کن، یعنی رکورد فالش خوندن رو شکوندی. آره یعنی قبول دارم هیچ استعداد زیر صفر. خب چرا رفتی خوندی لامصب؟ حالا دیگه دادم به ما هم خوندیم دیگه، زیاد توجه به اون داستانش نداشتیم ولی زیر صفر. به خاطر تو میزنم. جشن قهرمانی پورتو آواز بوشهری براتون، یعنی آهنگ بوشهری براتون گذاشتن؟ خودمون انتخاب میکردیم که چه موزیکی و یا حالا یه موسیقی رو بذاریم و من اون آهنگ رو انتخاب کردم. یه جورایی هم بوشهری بود هم حالا یکم کلاسیک تر، یعنی جفت با هم قاطی بود. باش بریم پس ببینیم چه خبر. این بوسه واسه بوسه آره، برای خوشحالی بعد گل برای مادر. این گل که میزنه همه میگفتن 9 نشون میده، پیو نشون میدادی دیگه. پیه ها. بیا از این بحث بیرون کلا. آره هر کی آخه یه چیزی میگفت، یکی میگفت پرسپولیس، یکی میگفت پورتو، یکی میگفت چه میدونم. شما به پورتو بچسب. آره دیگه این به افتخار خانمشه. مبارک باشه. زنده باشه. و من مطمئنم اگه برگرده اون جمله خیریت دیگه حداقل نمیگفته دیگه. اصلا کلمه خیریت هم من نگفته بودم. 2 روز قبل بازی فهمیدم 4 ماه محروم شدم. سکته رو داشتی میزدی دیگه. اصلا من تو رختکن اصلا جرئت نمیکردم گوشی رو باز کنم چیزو ببینم. اومده و گریه تو بغل من، ما هم گریه تو بغل اونو.